Hello everybody, how are you? I hope you are doing great. Welcome to our channel with another new lesson on demonstrative adjectives. In today's video, I'll be teaching you this, that, these, those and such. سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. خوش آمدید به چانل ما با یک درس جدید درباره Demonstrative Adjectives یا هم صفات اشاره‌ای. ما در ویدیوی قبلی ایمان Possessive Adjectives را آموختیم و در این ویدیو Demonstrative Adjectives را می آموزیم. پس بیایید که درس خود را درباره Demonstrative Adjectives یا هم صفات اشاره‌ای آغاز کنیم. خب Demonstrative Adjectives میشه صفات اشاره‌ای. They are used before nouns to point out a person, place or thing. در لسان انگلیسی Demonstrative Adjectives صفات اشاره‌ای همیشه قبل از اسم ها استفاده میشن. یعنی ما Demonstrative Adjectives قبل از اسم ها استفاده میکنیم و به طرف یک شخص، یک مکان و یک شی اشاره میکنیم. گفتیم they are used before nouns. Demonstrative Adjectives قبل از اسم ها استفاده میکنیم. یک اسم داریم، قبل از این میتونیم Demonstrative Adjectives this, that, these, those یا هم such استفاده کنیم و این Demonstrative Adjectives صفات اشاره‌ای به طرف یک شخص، به طرف یک مکان و به طرف یک شی اشاره میکنه. میخواین به طرف یک شخص، شی یا مکان اشاره کنین، شما میتونین this, that, these, those و such استفاده کنین چون اینا Demonstrative Adjectives هستن و Demonstrative Adjectives قبل از اسم ها استفاده میشه، به طرف یک شخص، به طرف یک مکان و به طرف یک شی اشاره میکنه. به طور مثال میتونیم بگوییم This book is really interesting. خب در اینجا ما به طرف یک شی اشاره میکنم، به طرف یک کتاب اشاره میکنم و من میتونم this استفاده کنم که this یک Demonstrative Adjective است. گفتم This book is really interesting. در اینجا this به طرف کتاب اشاره میکنه. This book is really interesting و this قبل از اسم book استفاده شده. در اینجا this قبل از اسم book استفاده میکنیم و به طرف یک شی اشاره میکنیم. به خاطر داشته باشین که Demonstrative Adjectives صفات اشاره‌ای همیشه قبل از یک اسم استفاده میشن. یعنی ما میتونیم this, that, these, those و همچنان such قبل از یک اسم استفاده کنیم. در نخست اینا را استفاده کنیم، بعد از اینا باید یک اسم استفاده کنیم. در این اگزامپل گفتیم this book این کتاب is really interesting خیلی دلچسب است. در اینجا ما با طرف کتاب اشاره کردیم و this استفاده کردیم. This book is really interesting این کتاب بسیار چی است؟ دلچسب است. با طرف کتاب اشاره کردیم، this قبل از اسم کتاب استفاده کردیم و در اینجا this یک Demonstrative Adjective است. در مثال بعدی میتونیم بگوییم These pens are all out of ink. خب در اینجا these Demonstrative Adjective است. به طرف pens قلم ها اشاره میکنه. These pens این قلم ها. These pens are all out of ink. این قلم ها تمامشان رنگ ندارن. یعنی تمامشان خالی هستن از رنگ. اینها رنگ ندارن. ما به طرف قلم ها اشاره کردیم و ما these استفاده کردیم. These یک Demonstrative Adjective است و در لسان انگلیسی ما میتونیم Demonstrative Adjectives صفات اشاره‌ای را استفاده کنیم قبل از یک اسم. یعنی قبل از اسم ها استفاده میکنیم. ببینید در اینجا گفتیم they are used before nouns. اینها را قبل از اسم ها استفاده میکنیم. در اینجا nouns اسم ها بعد از Demonstrative Adjectives میان. یعنی در نخست ما Demonstrative Adjectives استفاده میکنیم، بعدش میتونیم nouns یا اسم ها استفاده کنیم. یعنی Demonstrative Adjectives قبل از چی میان؟ قبل از اسم ها میان. بعد از Demonstrative Adjectives چی میان؟ اسم ها میان. به خاطر چی ما Demonstrative Adjectives قبل از اسم ها استفاده میکنیم؟ تا اسم ها را توصیف کنیم، درباره اسم ها معلومات بیشتر بدیم. و زمانی که this, that, these, those و such استفاده میشن، اینا Demonstrative Adjectives هستن. اینا به طرف یک شخص، به طرف یک مکان و به طرف یک شی اشاره میکنن.
میخواین به طرف یک شخص، شی یا مکان اشاره کنین، شما میتونین demonstrative adjectives استفاده کنین. در این مثال گفتیم this book، این کتاب. من میخوایم طرف کتاب اشاره کنم، میگم this book، این کتاب. this آمد درباره کتاب معلومات داد. کدام کتاب؟ این کتاب. و this قبل از book استفاده شد. میگم this book is really interesting. این کتاب خیلی دلچسب است. و گفتیم these pens are all out of ink. در اینجا ما these استفاده کردیم، به طرف pens اشاره کردیم. this و these اینها demonstrative adjectives هستند، قبل از اسمهای book و pens استفاده شدن و به طرف اشیا در اینجا چی کردن؟ اشاره کردن. خب حالا بیاین بیاموزیم که در لسان انگلیسی ما چند دانه demonstrative adjectives یا صفات اشاره‌ای داریم و اینا رو چطور میتونیم در جملات با اسمهای مفرد و با اسمهای جمع استفاده کنیم. ما در لسان انگلیسی 5 دانه demonstrative adjectives یا صفات اشاره‌ای داریم که اینها عبارتند از this، that، these، those و such می باشند. اینا در لسان انگلیسی demonstrative adjectives یا هم صفات اشاره‌ای هستند. در نخست شما باید تلفظ دقیق اینا را بیاموزین. this، this، that، that، these، these، those، those و such، such. اینا در لسان انگلیسی demonstrative adjectives هستن. خب زمانی که this میگیم، this این معنا میده. this این، that on، that on، these اینها، these اینها، those آنها، those آنها. و ما میتونیم such به این استفاده کنیم، به آن استفاده کنیم، به اینها استفاده کنیم یا به آنها استفاده کنیم. به این منظور که this و these here، that و those there معنا میده. this، these here اینجا، that، those there آنجا. خب this در لسان انگلیسی به خاطر یک اسمی که singular مفرد باشه استفاده میشه و امی اسم که singular است باید نزدیک باشه. شما میخواین درباره یک شخص یا مکان که نزدیک گوینده است صحبت کنین، شما میتونین this استفاده کنین و امی شخص یا مکان باید singular مفرد باشه، چون گفتیم this به خاطر یک اسم singular مفرد استفاده میشه که نزدیک گوینده باشه. ما میخوایم درباره یک شخص یا مکان صحبت کنم که singular است و بر من نزدیک است، من میتونم this استفاده کنم. به طور مثال میگم this marker is expensive. در اینجا به طرف مارکر اشاره میکنم، مارکر نزدیک است، مارکر singular است، مفرد است، میگم this marker is expensive. این مارکر قیمتی است. در اینجا this به طرف مارکر اشاره میکنه چون در اینجا مارکر singular است، یک اسم مفرد است و همچنان near یا نزدیک گوینده است. پس میگیم this marker is expensive. این مارکر قیمتی است. در لسان انگلیسی this به خاطر یک اسم مفرد نزدیک استفاده میشه. یعنی اگر درباره یک اسمی که singular باشه، مفرد باشه و نزدیک باشش صحبت کنین، شما میتونین this استفاده کنین، چون this به خاطر یک اسم singular مفرد یا که نزدیک باشه استفاده میشه. یک اسم singular است، مفرد است و نزدیک است، میتونین this استفاده کنین. و به خاطر دور ما میتونیم that استفاده کنیم. that آن معنا میده. that به خاطر یک اسم singular مفرد استفاده میشه که دور باشه. far یعنی دور باشه. یک اسم مفرد است و از گوینده دور است، شما میتونید چی استفاده کنین؟ that استفاده کنین. that آن معنا میده، به اسم های singular مفرد استفاده میشه که از گوینده دور باشه. به طور مثال میگیم that car is very fast. آن موتور خیلی تیز است. در این ما that استفاده میکنیم، به طرف کار اشاره میکنیم. car در نخست singular یا مفرد است. دوم car از ما دور است، موتور از ما دور است. ما میتونیم بگوییم that car is very fast. آن موتور خیلی سریع است. در اینجا that به خاطر استفاده میکنیم چون در اینجا car یک singular noun است، موتور یک دانه است، درست؟ و همچنان در اینجا car از ما دورتر است، یعنی از گوینده دورتر است. شخصی که دربارش صحبت میکنه، شخصی که به طرفش اشاره میکنه، یعنی ای از موتور چی است؟ دورتر است. در اینجا car singular noun است و far یا دور است. ما میتونیم that استفاده کنیم. پس به خاطر داشته باشین اگر میخواین درباره شخص، شی یا مکان صحبت کنین
که نزدیک باشه و مفرد باشه. شما میتونین this استفاده کنین. به طور مثال this marker, this notebook, this camera. اگر دورتر باشه یا در میخواین درباره یک شخص، شی یا مکان صحبت کنین یا اشاره کنین که از شما دورتر است و همچنان singular یا مفردش، شما میتونین that استفاده کنین. that car, that marker, that camera. پس this به خاطر اسم مفرد نزدیک استفاده میشه. that به خاطر اسم مفرد دور استفاده میشه. زمانی که میگیم these، اینها معنا میده. these به اسمهای جمع استفاده میشه. هر زمانی که اسمهای شما نزدیک است و جمع است، شما میتونین these استفاده کنین، چون these به اسمهای جمع نزدیک استفاده میشه. شما میخواین درباره اشخاص، اشیا، مکانهایی که نزدیکتان است صحبت کنین، شما میتونین these استفاده کنین. به طور مثال میگیم These chairs are broken. این چوکی ها شکستن. شما به طرف چوکی ها اشاره میکنین و این چوکی ها نزدیک شماست. Chairs، چوکی ها نزدیک شماست و اینا جمع هستند. Plural. Chairs یک اسم جمع است. در اینجا ای یک plural noun است و نزدیک است. میتونید بگین these chairs. ای چوکی ها، یعنی این چوکی ها نزدیک گوینده است و همچنان chairs plural است. ما میتونیم these استفاده کنیم یا گوینده میتونه these استفاده کنه. These chairs are broken. پس اگر singular باشه، مفرد باشه، نزدیک باشه، میتونین this استفاده کنین. اگر plural باشه، جمع باشه، نزدیک باشه، میتونین شما these استفاده کنین. This این singular، these اینها plural. خب زمانی که those استفاده میکنیم، those آنها معنا میده. those به خاطر اسمهای جمع استفاده میشه که far یا دور باشد. اسم ها جمع هستن و از ما دور هستن. میخواین درباره اشخاص، اشیا و مکانهای صحبت کنین که از شما دورتر هستن و همچنان جمع هستن. شما میتونین those استفاده کنین. those آنها. به طور مثال میگم I don't like those shoes. من او بوت‌ها را دوست ندارم. shoes بوت‌ها معنا میده و در اینجا shoes plural است و shoes بوت‌ها از من دور است. من میگم I don't like those shoes. من او بوت‌ها را دوست ندارم. من آنها را دوست ندارم. خوش ندارم. در اینجا those به خاطر بوت‌ها استفاده شده. بوت‌ها یک اسم پلورال یا جمع است و همچنان از گوینده دور است. پس به خاطر داشته باشین this و these اینها به اسمهای نزدیک استفاده میشن، اما فرقشون چی است؟ this به یک اسم singular مفرد استفاده میشه. these به یک اسم پلورال جمع استفاده میشه. that و those اینها به اسمهای دور استفاده میشن. به خاطر اسمهای نزدیک ما میتونیم this و these استفاده کنیم. به خاطر اسمهای دور ما میتونیم that و those استفاده کنیم. that به خاطر یک اسم singular مفرد استفاده میشه. those به خاطر یک اسم plural جمع استفاده میشه. و آخرین demonstrative adjective ما از such میتونه مثل this، میتونه مثل that، میتونه مثل these یا میتونه مثل those استفاده شود. یعنی اگر یک اسمتون singular باشه، اگر یک اسمتون plural باشه، اگر یک اسمتون یعنی نزدیک باشه، اگر یک اسمتون far یا دور باشه، شما میتونین such استفاده کنین. such هم میتونین به تمام این موردها استفاده کنین. میتونین به یک اسم نزدیک، میتونیم به یک اسم دور، میتونیم به یک اسم مفرد یا میتونیم به یک اسم جمع چی کنیم استفاده کنیم. به طور مثال میگیم hey such weather is nice for picnic. در اینجا such به خاطر weather استفاده شده، به طرف weather اشاره میکنه. such weather is nice for picnic. این قسم آب هوا بسیار عالی است به خاطر چی؟ به خاطر چکر، به خاطر میله. یا میگیم such student is smart. این چنین شاگرد چی است؟ smart یا هوشیار است. میتونیم such به plural استفاده کنیم. میتونیم بگیم such students are smart. چنین شاگردان چی هستن؟ هوشیار هستن. پس زمانی که ما this و these استفاده میکنیم، اینها را به اسمهایی که نزدیکمان باشه استفاده میکنیم. یک اسم singular است، میتونین this استفاده کنین. یک اسم plural است، میتونین these استفاده کنین. that و those به اسمهای دور استفاده میشن. هر زمانی که یک اسم از شما دورتر باشه، یک شی، شخص، مکان از شما دورتر باشه، plural باشه، میتونین those استفاده کنین. singular باشه، میتونین that استفاده کنین. و به تمام این موارد ما میتونیم such استفاده کنیم. such میتونیم به حیث this استفاده کنیم، به حیث that، به حیث these یا به حیث those استفاده کنیم. یعنی such به تمام اینها چی میشه؟ استفاده میشه. پس در لسان انگلیسی this، that
these those و such. اینا تمامشون demonstrative adjectives یا هم صفات اشاره‌ای هستند که به طرف اشخاص، اشیا و مکانها اشاره میکنن. یعنی ما اینا رو استفاده میکنیم تا به طرف اشخاص، اشیا و مکانها چی کنیم؟ اشاره کنیم. زمانی که میگیم this و these here معنا میده اینجا. زمانی که میگیم that و those there معنا میده. this these here those that there. حالا بیاین درباره فرق بین demonstrative adjectives و demonstrative pronouns صحبت کنیم. ما در ویدیوهای قبلی ما demonstrative pronouns ضمایر اشاره‌ای را خواندیم. شما مختین که this that these those و such اینا میتونن demonstrative adjectives باشن یا هم demonstrative pronouns باشن. اونجا خواندیم که اینها به خاطر اشخاص، اشیا و مکانها استفاده میشن و به طرف آنها اشاره میکنن. پس فرق بین demonstrative adjectives و demonstrative pronouns چیست؟ بیاین که بیاموزیم. خب شاگردان عزیز، زمانی که ما میگیم this, that, these, those و such اینا در لسان انگلیسی میتونن demonstrative adjectives باشن یا demonstrative pronouns باشن. من حیث demonstrative adjectives اینها همیشه قبل از یک اسم استفاده میشن و من حیث demonstrative pronouns اینها به جای اسم در جملات استفاده میشن. خب ما در اینجا دو مثال داریم. This is a car, this car is nice. در مثال اولی this من حیث یک pronoun استفاده کردیم. در مثال دومی this من حیث یک adjective استفاده کردیم. در اینجا گفتیم this is a car. این است یک موتر. this به جای اسم موتر استفاده شده و به طرف موتر اشاره میکنه و this در اینجا یک pronoun یا یک ضمیر است. در اینجا گفتیم this car is nice. this قبل از اسم car یا noun car موتر استفاده شده به طرف موتر اشاره میکنه و this در اینجا یک demonstrative adjective یا صفت اشاره‌ای است. چون گفتیم زمانی که ما this, that, these, those و such قبل از یک اسم استفاده کنیم اینا demonstrative adjectives یا صفات اشاره‌ای هستند و اگر اینا را به جای یک اسم استفاده کنیم اینا demonstrative pronouns هستند. اگر نمیدونید که چطور میتونید demonstrative pronouns در جملات استفاده کنین، ما در یکی از ویدیوهای قبلی ایمان demonstrative pronouns آموختیم. شما میتونید به چنل برین ویدیو را درباره demonstrative pronouns یا هم ضمایر اشاره‌ای تماشا کنین تا این ویدیو که درباره demonstrative adjectives است به طور کامل یاد بگیرین. پس به طور خلاصه میتونیم بگیم که demonstrative adjectives صفات اشاره‌ای this, that, these, those و such قبل از یک اسم استفاده میشن. demonstrative pronouns ضمایر اشاره‌ای this, that, these, those و such اینها به جای اسم در جملات استفاده میشن. در مثال اول this یک pronoun است. در مثال دوم this یک adjective است. چرا؟ در اینجا this به جای اسم استفاده شده بعد از this کدام اسم نیامده. یعنی در اینجا this به جای اسم استفاده شده و یک pronoun است. در اینجا this قبل از اسم استفاده شده و در اینجا یک adjective است. خب دوستان عزیز، این هم ویدیویمان درباره demonstrative adjectives صفات اشاره‌ای. امید است از این ویدیو چیز آموخته باشین. تا ویدیوی بعدی که من در خدمت شما قرار میگیرم تمامتان به خداوند یکتا میسپارم. امید است از لحظاتتان لذت ببرین. الله حافظ.